دوستان برادر السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم اور یوتیوب چینل کاظم ولاگ شما رو خوش آمدید میگم. امروز همدوم بله قبر شهیدا که سنا فاتحه خواندو اور دوست از مو میجر اسد صاحب هم اینجا است اور این قبر مادر از رگنا است. خدا مادر از نار بیامرزه دیگه. این قبر مادر از ناست اسد صاحب که سنا بله قبر مادر خواندن. اول اینجا گفتیم یک فاتحه بدیم از بعد که بس خدا بیامرزه. بریم خدا بیامرزه مادر اسد صاحب را और तमाम मुर्दार कैसा इंजी आरकस की आराम फरमाऊना आराम मुनंद रहो और जाए तमाम इंसाना अमीन जी अस्सा दोस्ता और आरकस अमीन जी हमदनी है दिखा यक अमाल खूब आदम बाइत इंजी بایا یعنی دو ساعت سلکن که قبر شده کسی کامنت کرده بود یک چیز ویدیو از ما که شما خالی افسرار میجرار کسا چیز در ویدیو اخ میگرین قبر زگنابه دیگه ترغب نیه دوستا. برای ما تمام شهیدا که است تمام چیزی که مردن تمام قابل احترام اور چیز است. مو برای تمام که است نه ویدیو همیشه جور کردم اور اینی هم که است قبر شهید میجر سپتین حیدر خدا کنار جنت نصیب کنه اور بابی زرنام میجی ششته میجر اسد صاحب هم میجی فاتحه میدن اور سلکین دوستا اینی یک عزت است، یک چیز وقار، یک قدری یک شهید کی است که الله تیگنا رشته دارایش نیان لیکن هر کسی زنجی که مایه تیر میشه یک فاتحه ضرور میده اور این می یک عزت است برای یک شهید کی است. آقامو یک دو گب ما گفتم دیم جی سر چه قصرش هست بله قبر شهید جی سر اینارش دارایش نیه کس نیه که مطلب تو چیزا مگی بالکل صرف سپتین شهید نیست تمام مای هر کس بله شهدا که است بالکل قبرایش تمام فاتحه میده بالکل تمام شهدای از خود مویا اور انشالله اینا زنده مگر بازم تو پورا پبلیک آماده پبلیک دنیا تمام کسا نه بله قبری نه صرف سپتین شهید بله قبری تمام کس فاتحه میده هر جمعه میتره بالکل علمی ترسه مو مردم کسا مرده خود زیاد خو نمبری شهید خود زیاد خو نمبری اور امی خوبی است که هر جمعه هر اتوار کسا مو کسا چیزا منی فاتحه میدی همیشه ما مایم همیشه السلام علیکم لالا لالا سلام خوب هستین دوستامو دعاگو هستی که خدا مادر پدر از اگنار که است صبر بیده اور اگنا خو جنتی هستن جای اگنا در جنت شهید هستن اور یک افسوس اور یک چیزا مشکی در جوانی که است سپتین از پیش از ما دور رفت شهید شد بله ملک خو بله وطن خو دیگه. خدا تمام را بیامرزه تمام مادر پدر تمام را که است نه صبر بیده. چی جوان بود اساس صاحب ها و فوتوی بخالم چیزی ارسیش بود یا جوانیش یا فی جوانیشی که بگین بالکل سر
آقا جان ما یک چند گپ گفتم دیم جی سر جی. که دا جی قبرستان آماده جی جی دیگه آقا جان کم جذباتی شدم به خدا اینوی دنیا منج ممنه ممنه تو بالکل مگیار قصاده باین چیزایا خواستا آن خود چی خیال مکد او مگفت که دو زمان ما کستا بغیر از ما کستا دنیا نمی چلا بالکل بالکل ما یک گپ دیاد ممات کی بوتو وقتی که وزیر اعظم جور شد بازمو یک دنا فدرال سکرتری بودک جی جی بس او بسیار قابل بودک بس پیشی بوتو آمد گفتی 60 ساله شده مگر بسیار قابل است جی جی گفتی indispensable است بلده یزی ملک تو ایر بیل کی کانتینیو کرا کانترکت بدی یک چند سال صحیح بس بوتو بلیزو لکا کت हाँ. But the graveyards are full of such like indispensables. صحیح گفتو برو چه قصد indispensables کی در ناگزیر قبرستان. مردمای د خبره تو کی چه قصد آدم خواو کنه خواو کده لہذا براری د غرور و تکبر کی د دنیا است د مینج است آه. زیاد غرور و تکبر نکو به خدا تو د مینج آمدنی امین جمدنی اور ظلم نکن آن ناجائز نکن بالکل فراڈ نکن دروغ نگن بالکل مردوی خور خیال کن اور ہمیش یاد کن به خدای نمین جی شما آمدنین بالکل اور تو خوش نصیبی آقا کی اگر امین جی بائی بالکل ولا اعتبارم نیه که تو قبر تو د کجا جور مشدی زمان بالکل. حالاتی ترست که تو خوش نصیبی که تو امین جی بائی خاک شونی بالکل. که مردما مایا بلده تو یک فاتحه بیدا هر ټیم روز جمعه خاص کر بالکل دیگه می یک چند گب ما کم سوری بسیار د جذباتی شدم آه. اور این گب از منیه به خدا از دل ما برمشنا برمش چرکی ای جای امیتر جای اساس سب آل که دین جی که آدم مایا بالکل غمزده مشه خب حقیقت به خدا بس غمزده مشه اور کش که او مردم که در قبرستان مگه که اگر زیاد خوش بودی هم قبرستان بیا غمگین شدی هم در قبرستان بیا نه اور مرگ را زیاد خو نبر اور همیش چی باید گنا؟ تو دیات تو باشد دیا تو باشه که تو جلد یا بدیر تو منجی آمدنی اور امزی دنیا تو رفتنی رفتنی اور مست. خالیات رفتنی صرف اعمال تو پیش مورا بالکل و تو دیگه چیز د کار تو نمایا هیچ چیز کار نمایه دیگه می طرح مهربانی آقا جان دیگه Thank you, تhank sir. you الله حافظ اور دوستا این شاهر اهل بیت غلام عباس عاجز کلاس فلو از ما بود دیازن خان یک جای مخانده اور بسیار خوب شاعر بود نوح خان بود اور بسیار خوب آدم بود خدای را جنت نصیب کنه اور دوستا اینیم قصه لیفتننت شهید ارحم رضا حیدر ولد محمد رضا خدای اینا را جنت نصیب کنه بسیار در کم عمری اینا از دنیا رفتن بسیار افسوس ہے بسیار زیاد افسوس خدا اینا جنت نصیب کنه بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم استهدنا الصراط المستقیم صراط الذین والله احد انا لله و انا الیه راجعون خدا بیامرزه خدا جنت نصیب کنه جای شهید خو محترم در جنت است اور دوستا این قصه ثانیه گجروالا کیپٹن شجاعت علی شهید یعنی خدا اینا جنت نصیب کنه آمین ثم آمین خوبصورت جوان زبردست شخصیت اور شهادت هم قصه خوش نصیبار ملاو مشه هر کس شهادت ملاو نمشه اور دوستا این قصه سید هادی شهید ولد سید علی شاه ایک نام زبردست شخصیت زبردست انسان اور ایک نام قصه ناس رشتہ داری هم بود که دزمو دوستی هم بود اور خدا اینا رو قصه جنت نصیب کنه بسیار اصل صاحب شما چطور میشناسین؟ این خوب بیخی خوب اندوال مو بودگ خب دیگه در کراچیم یک جای بودی آردیمو در کویتام یک جای بودی همیش مطلب ده امو گروپ والا کی مو یک چند اندوالا کی گروپ داره دیگه ای اکتیو ممبری گروپ مو بودک بسیار زبردست آدم بسیار کوآپریتیو
بسیار ما در یاد ما که مادر ما وقتی در کراچی فوت کرد صحیح. وزیر ما گفت می تمام ارنجمنتس را امی که در غریب که از کراچی کستا صحیح. میت را کویتا بایری صحیح. تمام گاڑی را می که دندوالا خود چی ما دک پورا مطلب سیاسر خورا وردک بخی زیاد تعاون کدک و امی ترکی فوت کرد غریب هارت اتک شده دیگه اچانک بزو وقتی که اینا مطلب همو یک دیگه اندوال اسمو که گفتگیارا حادثه کو هارت اتک हो गया बस ما گفتم اچھا بس دیمنا لمحه گفت حادثه فوت हो गए بس ما موتیم تا پریدم मतलब انت شاک لگید شما شاک لگید که خوب دوست کسا که اچانک روزندوال بود شاک لگید بس ما تا پریدم مونج یک سکیورٹی گارد اسمو بود بس وہ ڈبل کد گفت کیا ہوا ہے بس ما گفتم میرا دوست فوت हो गया اچانک بس اور دی از کراچی کی ما تک بس زمین تدفین کدی پورا دیگه آقا امیر مگم کنی دنیا به خدا نمیارزه نمیارزه برزی دو روز دنیا کسا مردم کرپشن منا فراد منا دروغ مگا دوزی منا حرام خوری منا خدا نمیارزه انسان باید همیشه امیر سوچ کنه که بایجان اگه اونا رفته خب موری نه دیگه بالکل تمام موره کسم نمومنه کسی اینج مندنی نیه برار جور باشین اسد صاحب یعنی عادیشا دوستا سل کی نه نه کدزمو کرکٹ هم بازی مکد بسیار یک حسموک زنده دل آدم بودگی خدای جنت نصیب کنه اور دوستا دسر خاک بایم قبرستان بایم اور شهیدار کسان ما اگر نشون ندم خودیگا اور بازمنه زو میجر ممدلی شهیدی کارگل کسا اگنار اگر نگرم د ویڈیو خوما دیگه ما مفهمم که یار ما زیاتی کردم دیگه اگنا شهیدی کارگل بودن خدا اگنار جنت نصیب کنه جی سر این بسیار کلوز دوست ما بودک جی ای استیس بلوچ بودک بزی سوڑا فانر بودک خبری زبردست فرست دمنه کورس کو نمبر 1 پاس آوت شدک زبردست شمشیر اعزاز اعزازی شمشیر کی میدان اور سوڑا فانر بودک جی بس ٹاپ مطلب اپوائنٹمنٹ داشتک اور یہ ہمزو جرنیل ٹائپ افسر بودک تر سٹایلش تر جرنیل کی ماشاءالله تجوانی داشت تر انگلیش مو گفت تر کی مطلب آدم دیگه چی بس چی شد دیگه اون بس دیگه شهید شد دیگه برا اگر شهید نموشد چی خیال بود که مطلب بال رفته میتونست نگنه بال مرافت سوڑا فانر آقا سوڑا فانر خو عام آدمار نمیده نه دیگه اون خود ٹیلنٹ تو ٹیلنٹ تو منا بالکل این کنفرم بال مرافت بسیار زیاد لیکن از شهادت کده بال دیگه آقا دیگه چیه چقدر بال مرافت بالکل بازم خو مردنی خو است نه تمام لیکن این شهادت یک اعزاز است آنو دخل می تر خاص چیزانی است همین تر آقا جان جی رینیم کرنل برکت صاحب بابے زگنا میجر محمد علی صاحب یعنی دوستا ما امادو منجی در قبر میجر علی جواد خان چنگیزی اور ولد بریگیڈر خادم حسین چنگیزی اور ایک نام کے سنہ در تورخم بارڈر کے ساتھ شہید شدہ بود اور اسد صاحب مشنا گوش منی کی گناہ چی مگا پرسان منی یونٹ 11 کیولری آرمر کور اسد صاحب دربارے میجر علی جواد صاحب کیسا اگر خبر است علی جواد میجر علی جواد شهید این بسیار خوب دوست ما بودک یک جای بودی در کراچیم یک جای بودی باز همیش کستا سلام دعا بودک دیگه از یونیتی بابی خویا بابیشی بریگیڈیر خادم مرحوم هم از 11 کیولری از ٹینک والا یونٹ بودک بالکل دیگه در یونیتی بابی خو مطلب رافتک اور بسیار زبردست افسر بود ماشاءالله اور اقص بهادر اور همیش کستا بسیار آنست بهادر اور بسیار زبردست افسر بود و زمین دیگه در تورخم کستا وقتی فایرینگ شروع شد دمنه باڑ میلگید نه اونجی باڑ میلگید سرحدی باڑ میلگید که افغانستان که سنا خلاف یزی چیز بود اور از اونجی که سنا ایگناره بالکل امی طرح بازو کستا ٹیم روزه بودک مگه که وقتی او را آوردی بس بسیار کریٹیکل بود در سی ام ایچ پشاور بس ای گفته که اپنا روزے کا ٹائم ہو گیا میں روزہ کھول لوں میں روزے خواست کنم یا نا بس اونا گجی ہو گیا بس امو افسرا کستا تمام مگا کیا منجی کی مو استا بودی تمام دا گریا ماتک کہ مطلب ای قصد زخمی استا ای دا قصه چیزے خونیه که مطلب زخمای خو یا که ما شهید مشنم بزوق دا قصه روزه مگر روزے کا ٹائم ہو گیا میں ذرا روزہ تو
अफ्तार कर लूं जबरदस्त ई सही मतलब ईमानी अफसर यजमो बुदक आगा जान वाह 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 खुदा इगनार जन्नत नसीब जी कना इलाही आमीन और दोस्ता मा इमरोज खुशकिस्मती अजमा सा कि मेजर असद साहब रिटायर कदजमा था और दबारे जिगना मा मालूमात मिगरू मा जिगना चर की मा खू सिर्फ कम सुनी सुनाई वाली कैसा ना मा खबर असुम लेकिन असद साहब कैसा ना चूंकि दोस्त जना जी सर हम केस्ताजमो बस्योर बेहतरीन ब्यूरोक्रेट बुदक मेजर मोहम्मद अली आणि द सिविल अमदा बुद और ई बाबी मेजर एजाज अस्ता खो दिगा इम केस्ता कदजिनाम जाती चूंकि मेजर एजाज खूब बस्यार बचपन का दोस्त अंडवाल माया जी, याल जी। द कराची बाबेशिया जी इम बेहतरीन आदम बुदा की मतलब गवर्नर इंस्पेक्शन टीम हेड शिबुदक सही अमु टेम की हार्ट अटैक शुदक जी, जी। बजमु अमादी तदफीन कदी सही। चिजा मेजर एजाज खोचिम द पीएमए बुदक जी, जी। अमादक बजू बस्यार ज्याद मतलब इना केस्ता बस्यार तारीखी आदम बुदक जबरदस्त इना इतर आदम बुद की दिगा मतलब मने आजरा पूरा मशहूर बुद आगा जान सही आजरे कोना माशाल्लाह तमाम शी एक हीरा बुद असद साहब अमी तरह आजरे अजमो तमाम शी एक हीरा बुद बिल्कुल अमी और इन्हीं तमाम हीरा इंजी कैसे ना खावा दोस्ता अमी तरह सेलकिन इन्हीं तमाम हीरा अजमोस्ता की आर कसस्ता दिगा ब्रिगेडर खादिम साहब बखाली में निंजी अस्तन बाबेज नाबुत बिल्कुल अमी जी और ए निंजी एन इन बुदन मरहूम ब्रिगेडियर खादिम हुसैन साहब बाबे मेजर अली जवाद शहीद यानी इगला किस्सा इगला तिबी मौत चीज़ा शुदा बुद आन खुदा इगनार जन्नत नसीब करना इन्हें ई कब्र ई चीज़ा कैसा ये आता ये फैमिली चीज़ें जिग्नास्ता अमी तरह जान बिल्कुल तमाम फैमिली जिग्नास्ता बिसार मेहरबानी सर बिसार की रहनुमाई शुमो ये वीडियो इसमें कैसा चैनल इसमें दरो पेश मोरा इमरोज गबनी बिल्कुल आगा जान बिल्कुल सही अस्ता थैंक यू सर Thank you. आलची प्रोग्राम अस्ता आली बोरी में चाय माय अगर बुखरीम चतोर आगा बिल्कुल आ रंग की गुफ्त या मुतरमनी इंशाल्लाह ये कैंटीन के सना बोरी में खूब चाय हम बुखरी या काफ़ी बुखरी चर की मौसम हम दोस्ता इन सेलकिन क्लाउडी शुदा बास और एक चीज़ा अस्ता कि सबा शायद या निस्फ शावे को टाइम बारिश शुना है या बर्फ़ शुना गुफ्ताना में इतनी माशाल्लाह मौसम कोयटा बिसार ज़बरदस्त शुदा और बर्फ़बारी में ज़्यादा शुद बारिश हम शुद दिखा इंशाल्लाह उम्मीद बनूम कि वीडियो खुश शुमो ज़रूर माया चरकी तर ज़बरदस्त वीडियो में तैयार कदम बरे शुमो दोस्ता कि हीरो खुर के सना हीरो कौम रमा नुमाया कदम इमरोज बास द चैनल खो दिगा वीडियो के सना मी तर सपोर्ट कदा बोरिन मरा मेहरबानी बिसार खुदा हाफिज़।